معرفی نوع‌های گوناگون هنرهای مردمی و تاریخ مختصر آنها از فرهنگنامه‌ها در بخشی از سلسله هنرهای مردمی. از سلسله هنرهای مردمی. طبق تراشی و گوهر سازی. سلام شنوندگان گرامی. طبق تراشی یکی از هنرهای سنتی تاجیکان است که به ساختن طبق، کفلس و قاشق و دیگر ظرف‌های چوبی مربوط است. استاخانه‌های طبق تراشی در پایان‌آب دریاچه‌ها یا جوی‌های کوهی ساخته می‌شدند. از تگ استاخانه جوی آب می‌گذشت و در آن به مثل آسیاب چرخ گذاشته می‌شد. آن با سرعت بلند از ناودان آمده چرخ را گردان میکرد و چرخ تیر دستگاه را تاب میداد. تیر به طرز عمودی جایگیر شده قسمی بالای آن از فرش چوبین گذشته در میانه جای دکان استوار شده بود. در بالای تیر 3 عدد میخی رو بالا کوفته شده بود که استا به آنجا چوبی کار کرده نشده را محکم میکرد. با تاب خوردن چرخ و تیر کنده چوبی ناتیار نیز تاب میخورد و استا توسط آلات کاری و طبق تراشی شروع مینمود. استا طبق تیار شده را از دستگاه شده با سوهان ساییده هموار میکرد و با اون روغن صغیر میمالید. پس از جبیده گرفتن روغن طبق نمود و جلوی مخصوص میداد. برای طبق تراشی بیشتر چوب‌های چهارمغز، زردآلو، چینار، زربیت استفاده می‌شوند. استاهای درواز چوب درختی را انتخاب می‌کردند که در آن جای‌ها شمال کمتر وزد. درختانی که در دره‌ها رویدند، شمال آنها را کمتر جنبانده است و چوب آنها ملایم میباشد. کنده‌های درختان را باشد بریده در آبی حوض و آبانبارها به مدت دراز، بعضاً تا 4-5 سال نگاه می‌داشتند تا که آب را پوره به خود کشیده در وقتی کار کرد دیواره‌های طبق یا اشیاء دیگر نکفد. کاری استاها بیشتر در فصل‌های بهار و تابستان اوج می‌گرفت، زیرا در این فصل‌ها آب جویبارها زیاد گشته برای گرداندن چرخ دستگاه امکانیت خوبی بودند. امروزها دستگاه‌های طبق تراشی آبی از بین رفته، جای آنها را دستگاه‌های برقی خراطی گرفتند. در برابر این طبق‌های حجماً گوناگون پرنقش و نگار در بازار و دکان‌ها به نمایش و فروش گذاشته می‌شوند. گهواره سازی، هنری ساختن گهواره. در آن کودک از 7-10 روزگیش تا 2-3 سالگیش میخوابد. استاهای گهواره ساز مورد ساختن گهواره هنری خود را با مهر و محبت بی اندازه و کودکان اظهار می‌دارند. هنرمند زحمت خرج نموده کوشش میکند که گهواره راحت بخش و منقش باشد و به طفل از آغاز احساس زیبایی پرستی را تقدیم نماید. گهواره را از چوب درختان بید، چینار، چهارمغز و زردآلو و پایه‌اش را بیشتر از چوب توت میسازند. عادتاً درازی گهواره از 92 سانتی متر تا 1.5 متر، برش 35 تا 45 سانتی متر، بلندیش 50 تا 60 سانتی متر می شود. گهواره از دسته و تخت چوبه عبارت بوده. پایانتری تخت چوبه را برای توبک سوراخ می کنند. دسته با تخت چوبه از دو طرف با چنبری نیم دایره وصل می شود. برای محافظت سر و پای کودک و داخلی چنبر به طرز عمودی چوبک ها می گذارند. چوب دستبند و پابند در زیر گهواره در بین دو پایه یا زیر چوب پهلوی گهواره گذاشته می شود. دسته و چنبرها و قصبه گهواره را نقاشی و کنده‌کاری می کنند و با کنده‌کاری ها آرایش می دهند. برای بازی کودک در جای دسته بازیچه، خلدرکچه های کنگوره‌داری چوبی و هر گونه مرجان و زنگولچه ها می آویزند. با پیشرفت تکنیک و تکنولوژی معاصر امروز کاری استاهای گهواره تراش نسبتاً آسان گردیده است و آنها با استفاده از امکانات های موجوده گهواره های زیبای و منقش را دسترسی مردم می گردانند. اینچنین امروز
امروز گهواره‌های را استوهای چیردست آماده می‌کنند که هنگام ضرورت قسم‌های علاهیده ساخته شده را وصل کرده برای خواب کودک آماده می‌کنند و هنگام ضرور نبودن برای استفاده جدا نموده در یک گوشه می‌گذارند. شق شق میتراشم کفشم قاشق میتراشم ای چوبی دود میتراشم شیخل آزاد میتراشم کفشم قاشق دیاشی بگم تو دود میتراشم کفشم قاشق دیاشی بگم تو دود میتراشم دختر گلی سومنک لبکا شیرین یخمنک دختر گلی سومنک لبکا شیرین یخمنک سومنک اما خوبه به خوش و تو به تبا سومنک اما خوبه به خوش و تو به تبا ای شق شق میتراشم طبق و قاشق میتراشم ای چوبی دود میتراشم چیمن آزاد میتراشم طبق و قاشق دیاشین بگم تو دود میتراشم طبق و قاشق دیاشین بگم تو دود میتراشم اوستا روستت کوزچه ادختا پداد دنگیچه اوستا روستت کوزچه ادختا پداد دنگیچه دیاشی دای دنگیچه خوشنو بتراشای بچه دیاشی دای دنگیچه خوشنو بتراشای بچه ای شق شق میتراشم طبق و قاشق میتراشم ای چوبی دود میتراشم چیمن آزاد میتراشم طبق و قاشق دیاشین بگم تو دود میتراشم طبق و قاشق دیاشین بگم تو دود میتراشم دختر گلی نوروزی پاکی بیدود گلدوزی دختر گلی نوروزی پاکی بیدود گلدوزی باقی دخته گلدوزی نصیبی اوستاروزی باقی دخته گلدوزی نصیبی اوستاروزی ای شق شق تمام شد کار قاشق تمام شد ای شق شق تمام شد کار قاشق تمام شد عرض شبه حقیقت وزن قاشق تمام شد عرض شبه حقیقت وزن قاشق تمام شد عرض شبه حقیقت وزن قاشق تمام شد پایان برنامه از سلسله هنرهای مردمی. در تهیه و پخش آن صدابردار دلشاد میرزا، کارگردان زبیدالله جان محمد، محرر گلستان کریم و صحن گرفتن. شاد بمانید.